بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض درود و سلام خدمت هموطنان، دوستان و مخاطبین عزیز رسانه تحلیلی ادراک مدیا تیوی. بنده عطا قهرمانی هستم. بدون فوت وقت بریم برنامه مهم خودمون رو در این باره عملیات وعده صادق 3 داشته باشیم و نیاز هست در آستانه انجام عملیات بسیار مهم و این بار کمی زیاد فرق داره با بایستی داشته باشه با عملیات های گذشته. بهتره که یک بررسی داشته باشیم و سناریوهایی رو مطرح بکنیم و اینکه باز نیاز هست خیلی جای صحبت خیلی ویدئو این کارشناس آمریکا گفت احتمال بیشتر این بعد از انتخاب یا سناریو سوم هم میگه که نه قبل نه بعد، همون روز انتخابات که برای این یک یادگاری هم باشه. که من خودم معتقد هستم ایرانی‌ها توی این مسائل هم فکر میکنن، همونطور که 1 اکتبر تا 7 اکتبر رو براشون یادگاری زدن، یعنی گفتن یه هفته عزاداری کجا کنار مثلا دیوار ندبه فعلا موقت تا زمانی که هستیم فعلا دیوار ندبه، نه که از سرد بنرش رو میزنیم. چطور ما بنر قدس رو میزنیم هنوز که پیش قدس نرفتیم؟ از جلو قدس کی عکس گرفته؟ هیچ کسی عکس نگرفته، فعلا تو اشغال دست دشمنه. خب مگر اینکه آدم جاسوس آدم اونا باشی که اونجا تردد داشته باشی و بری قدس هم یک، یعنی دو حالت داره یا آدمشون جاسوس هستی یا گرفتن که گرفتن پدرتن میخوان در بیارن اونجا نمیبرن قدس هم زیارت بکنید داداش. از در هر حالت ما وقتی که امروز تصویر قدس رو به عنوان بک‌گراند و یا بک‌گراند هیئتامون هر جا مراسممون میذاریم یا ماکتش رو میسازیم این ور اون ور، برای خود که مسجده که نیست قدس نه ماکت رو میذاریم. میدون امام حسین ماکت شهید هنیه قبل از شهادتش آخرین بار اونجا رفته بود، دیدارم داشت و خوشش اومد بود واقعا. و که شبش شهید شد، شهیدش کردن. ما که ان شاءالله دیوار ندبه رو هم ما میتونید شما یعنی میتونید هم بنر بکنید هم ماکت بسازید، ما که ساختیم شما هم بسازید. پس فعلا 1 اکتبر تا 7 اکتبر تا اطلاع ثانوی کنار دیوار ندبه مراسم عزاداری دارن. اینو ایرانی‌ها رقم زدن. حالا میتونن که روز انتخاب همونطور که روز تحلیف رئیس جمهور ما برای ما زخم زدن و گذاشته روز تحلیف، دور بعدش اسماعیل هنیه در اون شب رو میخواست بمونه، فرداش میزنن. چرا همون روز همون شبش؟ دیگه این وای میسته که خب رایزنی شاید داشته باشه، جلسات داشته باشه، وقتی که اومده خب وایس جلساتش رو هم بره. اصلا میذاشید ترکیه میزدی، چرا گذاشتی روز تحلیف؟ دست ایرانی ها میتونن که میتونه حتی روزی نه تا روز انتخابات، میتونه بعد از انتخابات، حالا اون نمیدونم رئیس جمهورش میاد اونجا، اونی که انتخاب میشه تو سمت کاخ سفید اونجا هم دارن حصار کشی میکنن و کلا اتفاقات دوره ترامپ نیفته و حتی کنگره رو جلوشو کلا مردم ملت هایی که دور و بر خیابونا فروشگاه داره و مغازه داره دارن چوب رو به عنوان ضد ضربه ازش محافظت میبنده، کلا خودشون میندازن تو حصار. چه مردمان نایسی دارن بابا. اصلا اینو وحشی غرب وحشی کی گفته به اینا؟ دروغ خواسته اینا رو آمارش خراب بکنه. وای ما تو ایران این چیزا رو ندیدیم. شما دیدید توی ایران در اغتشاشات هم حتی اغتشاش هم بشه یهو مثلا ملت برن افرادی رو بیارن که جلو در مثلا مغازش یهو مثلا با چوب ویترینا کلا چوب ضخیم که هیچ اثر نکنه. ببینید اینا انچقدر به چوب هم علاقه دارن، چون که اصالت رو هم حفظ کردن. تو این یانکیا تا چند قرن پیش بالا درخت بودن، دوست داشتن. دیدید تو کارت و کلبه های درختی دارن، واقعا رو درخت زندگی میکردن. از گزند حیواناتی که حالا هم انسی و هم حیوانات وحشی که وجود داشتن، خب حساب کن مثلا بابای شاید اصلا یکی از اجداد فکر کنم نتانیاهو بود، جزو اون وحشی های بربری بود که این اروپایی ها از درد اینا از ترس درخت زندگی میکرد، بالا درخت. و به تازگی گفتن بابا بیا دیگه اینا کنترل شدن، بیاین پایین دیگه. اومدن برای اصالت هنوز حفظ کردن، خونه‌هاشون چوبیه. و به خاطر همین یه آتش سوزی اتفاق میفته، یه شهر نابود میشه به خاطر این چوبه. دست ازش هم نمیدونم دست بکشن. نمیدونم چه
وابستگی دارن دیگه، بوی چوب دوست دارن. از بوی چوب شما برید تو اون خونه ها، یک هفته بعد از روماتیسم و کمر درد و بوی نم و این چیزا آدم دیوانت میکنه، میزنه بیرون به چیز خوری میفتی که چه غلطی کردی. خاطر همین هست که ایرانی هایی که بدبخت بیچاره مجبورن تو اونجا زندگی بکنن و بعد این همه مسیر مهاجرتی هم که هی تبلیغ میکردن رفتیم فلان، بعد برگرده بگه آقا ما یه غلطی کردیم شما این کارا رو نکنید، ما الکی داشتیم خوشی میکردیم. این اتفاقات وجود نداره، نمیارزه نیای. من همون محتمل میدم سناریوی دوم در زمان اقدام باشه، سناریوی دو. اما اگر بریم سناریوهایی که میخواد ایران حالا به چه صورت با این افراد، یعنی در این حمله استفاده بکنه و بزنه پدر اینا رو در بیاره. خب شاید سناریوهای زیادی شما توی رسانه‌ها دیده باشید. من اون چیزی که خودم فکر میکنم رو 5 سناریو این رو آوردم و 5مین سناریو رو هم واقعا قلبا دوست دارم 5می باشه و واقعا هم از اون وعده صادق اول دومم همیشه هم تاکید کردم که جنگ هیبریدی باشه. تا زمانی که هیبریدی به اینا ضربه نزنی و مرحله ای باشه، بایستی ببینید ناخودآگاه وقتی میگی من در 4 مرحله خواهم زد، یعنی مراحل 4 دیگه تلفات خواهی گرفت. نیروی دشمن ناخودآگاه از نظر روانی به هم میریزه، علل خصوص این ترسوها، اینا که خودشون کلا به هم ریختن. شما برید توی رسانه‌هاشون رو ببینید چه دارن میزنن تو سر کله هم دیگه. بحث کودتا بر علیه نتانیاهو خواهد شد. اینا رو من نوشتیم، ولی خب این بحث مهمه چون که احتمال هر آن اقدام با آغاز عملیات هست و شاید اصلا این سناریوهایی که ما گفتیم اصلا اینا نباشن، چون که اکثر کارشناسان به این معتقدن، تحلیلگران نظامی رو من همت اونا دارم میگم، نه اینکه مثلا کسی، اکثر تحلیلگران نظامی برجسته، نه اونایی که میشمارن یه موشک 2 موشک بعد نامش رو زد تحلیلگر نظامی بعد اونجا آوردن بعد اعلام میکنه 20% ره. خب آقا عمو من اینو خودم میدونم، تو تحلیلگر نظامی هستی، برای من تحلیل نظامی بده. این شمارش موشک ها رو خب خاله ما هم میتونه این کارو بکنه و عمه جان و مادر بزرگم هم این کارو میکنه و همه میتونن بشمردی ها چند و میتونه تخمین هم بزنی. الان یه بچه 7 8 ساله میتونه تخمین بزنه، کسی که تقسیم این چیزا رو بلد باشه، کلاس 4 و 5 ابتدایی باشه میتونه این کارو. خب این تحلیلگرا مد نظرم تحلیلگرای آبکی و آبدوخیاری آشغال نشنال این چیزا رو من نمیگم، یا BBC ملکه، اینا که میگیم نه، این مزدوران جریان صهیونیسم بین‌المللی با اینا کار نداره. حتی اگر بخوایم تحلیلگران صهیونیست دارم بایستی بری خارجی ها رو، چون که اینا حتی برای جمع خودشون دروغ نمیگن، چون که میخوان حقیقت ما نمیبینیم که نه راستش رو میگیم نه دروغ رو میگیم. سناریوی اول حمله با توجه به اینی که صحبت شده حضور ارتش وجود خواهد داشت مطمئنا و میتوانند همین ارتش و سپاه با هم دیگه یک حمله رو ترتیب اثر بدهن، مشترک باشه. اما این سناریو اول رو که میگم اتفاقا ضعیف ترین سناریو است. من مثلا تا 4 و 5 که میرم یه خورده قوی تر میشه، شاید 4 یا 3 محتمل، اما ما بیشتر دوست داریم سناریو 5 که خواهیم رسید. بعد ارتش و سپاه میتونن با هم دیگه عملیات انجام بدن. ارتش چون که باعث خونخواه شهدای خودش هم و همچنین شهدای فراجا حتی باشه. و بعد اگر سناریوی دوم رو مد نظر بگیریم، و حضور گروه های مقاومت در کنار ارتش و سپاه که با هم هماهنگ میشن، که در همین صحبت های کارشناس هم بهش اشاره کردیم یا خودش یعنی اشاره کرد که اگر نیروهای نیابتی، میگه ما میگیم نیروهای همپیمان ایران، دیگه همش نمیخوام، ایران از یمن و عراق و سوریه و لبنان، همه هر کی نیروهایی که میخوان تو این عملیات شرکت بکنن و زیر یک فرماندهی و اتاق فرمان بخوان عملیات انجام بدن، این خودش میتونه یک ضربه اساسی به صهیونیسم باشه، ولی باز اون بازدارندگی ایجاد نمیکنه. بازدارندگی رو
ایجاد نمیکنه. اگر میخوای سیلی بزنی، من نظرم اینه، اگر میخوای سیلی رو بزنی به دشمنی که میدونیم اگر بزنی باز دوباره برمیگرده اونم میذاره دوباره تو بدهکار میشه، بس بزن. ولی اگر بخوای که این روند رو بشکنی یک جا، باعث یکی بزن که از جاش بلند نشه که دومی رو بزن. این یه واقعیت. این رو اگر هر چقدر تو بی اخلاقی میدونی و فلان، کلا ذات بازدارندگی و ناتوانندگی اینه. دوست داری، دوست نداری، نداشته باش. تا اون سیلی رو نزن که طرف از جاش نتونه بلند شه، خب اون موقع میتونی شما دعوا رو ببری و میتونی، یعنی اون سیلیه باید انقدر درد داشته باشه که حتی رفقاش هم فکر این رو نداشته باشن که برو عوضش رو در بیار یا بری محلشون این کارو بکن. متوجه؟ اصولا یه همچین اتفاقاتی باعث بازدارندگی اون محل و اون طرف و اون گروهشون میشه، به فرد گندگی میکنن تو محل دیگه. شما مثلا اونا مثلا کسانی که ضربه رو خوردن دیگه دورانشون به پایان رسید. سناریو دوم گفتیم دخالت گروه‌های مقاومتی و سناریوی سوم که باعث عملیات وعده صادق احتمالا باعث خیلی تعداد موشکی یا حتی زیاد باشه، چون که نسبت به موضع گیری هایی که شده و هستی که خود رسانه از قبل بیشتر میگفتن حمله خواهد شد، ولی زمانش و مکانش الان در مورد شدتش صحبت میکنن و 100% خب ما نمیگیم باگ داریم در داخل، نفوذ نیست. 100% یه آلارمی هم، یه اطلاعاتی هم از داخل و بعدش هم این جابجایی از سایت های ایرانی رو هم خب اینا میتونن رصد بکنن. هرچند که ما هدهدمون هم رفت دیشب، یک کار بزرگی انجام شده که ما بعدها صداش زیاد فعلا رسانه‌ای نشد و چشمان ما خواهد بود و شاید هم یکی از موفقیت های عملیات وعده صادق است که کاملا، یعنی یک اتفاقات شاید رقم بیفته که خود آمریکایی‌ها میدونن که یک اتفاقاتی رقم خواهد افتاد که یا باعث ماندن رژیم یا واقعا یه باعث تمام شدنش خواهد بود. و شما این پیروزی ما رو هیچ وقت جدای از پرتاب دیشب ماهواره‌های ایرانی جدا نکن، با هم جدا نکن. و منم بهش نپرداختم، نخواستم حساسه باشه، چون که اونا میخوان عملیات بکنن برای ما. این رو فقط اینجا گفتیم که فقط مخاطبین خودمون بدان، زیاد هم روش بحث نداریم و زیاد هم کسی صحبت بعدها شاید یک روز از طبقه بندی بیاد بیرون، چون که نام هدهد فلان هدهد چه کار کرده در لبنان و قبلتر از اون هدهدها رفتن و عملیات وعده صادق دو چشمان ما بود که قبل از وعده صادق دو اونم باز موشکش رو فضا، یعنی اون فضا خود سپاه فرستاد دیگه بدون حضور کشورهای اجنبی و افراد اجنبی، ژنرال های اصلا مثل روسا، نه ایرانی‌ها خودشون در سایت سمنان فرستادن رفت بالا و دیشب هم هدهد و یکی دیگه هم رفت که اونا چشمان ما هستن و الا ما میخوام با اونا تحقیقات علمی و معدنی انجام بدیم. ما که کار جاسوسی بلد نیستیم، جاسوس اینا هستن. خوندم برات دشت این کار بد نکن. اما سناریوی چهارم، پس این دفعه با کلک های شاید سنگین تری، مثل اینکه خب من دیدم که قائم مقام سپاه داشت در مورد موشکی هایی که می شود استفاده کرد و هست داریم اینا که رو نمایش شده، بیشتر رو خرمشهر 4 داشتن مانور میدادن و دیدم این سیر پرداختن خودش جنگ رسانه‌ای بود، مشخصا جنگ امیدوارم که همین خرمشهر 4 بیاد تو کار، با سر کلاهک جنگی 1.5 تن بزنیم، از اون 2 تنایی که میزدن 1.5 تنش رو 200 400 تا بزنیم تو کله هاشون، بفهمن که چقدر خوفناک میشه وقتی که یک سر جنگی 1.5 تنی میاد. قبل ترش بزرگش نیم تن بود، 500 کیلویی بوده قبل تر بزرگش. الان یک کلاهک هسته میخواد جایگاه 3 تا قبلی رو بگیره. یعنی قبلی ها که زده بودیم 9 متر 6 متر 7 متر 8 متر گودال براشون ایجاد کرده بود و رفته بودن خبر گرفته بودن، تعجب کرده بودن از میزان تخریب، تعجب، یعنی وقتی گذاشت میدن تعجب میکرد طرف. حالا حساب کن این دو برابر سنگین تر از اون کلاهک میخواد با سرعتی اصلا خطرناک، فوق اصلا عجیب و غریب که خود قائم مقام
سبا میگه که فعلا هیچ پدافندی در عرصه هایپرسونیک، در عرصه همین بالستیکا که این تاد و ماد و اینایی که هستن، که اینا مثلا نگیم که خب یک فناوری دیگری، نه، از همین فناوری خودشون، از خانواده همینایی که هستن در کل جهان بالستیک، حالا چه با جامد چه با مایع. خب شما میتونید همین رو همین فرایند رو روی پدافندت هم بذاری، درسته؟ حالا یعنی یه چیز خاصی نه، همین خرمشهر 4 ما باز روش نداریم، وجود نداره. شما نبین هواسونگ 19 و 18 و 16 و 17 15 کره شمالی گندگیش رو نبین. خب چون که اون قاره پیماست. ما هم بخوایم وقتی که شهید حسن تهرانی برگشت سال 85 گفت برای ما دیگه هیچ بردی دیگه ازش عبور کردیم. از برد یعنی برد دیگه. خب وقتی میگیم آقا برد ما تا آمریکا میرسه، میگه ما از این عبور کردیم، فناوریش دیگه سقفش اون حد بالاش رسیدیم، سطح بالاش رسیدیم. و از یک کلمه گفت اگه این رو میتونم بگم که ما دیگر هیچ برد یا دست رو بگیم فلان جا نمیرسه دیگه، از اون عبور کردیم. سال 85 بود بکنم، یا سال 87 یا 85 بود بکنم. و اونجا هم حالا یکی رو اونجا شاهد میگیره که آقا شما بودید ولی طبقه بندی شدیداً هم محرمانه. سناریو 4 بس با این حساب برسیم به سناریو 4. در این سناریو احتمال داده می شود که باید به این نکته توجه بشود که به اقداماتی که در 2 عملیات گذشته انجام گردیده، یعنی جواب در همان سطح، اقدام متقابل. اگر ما با این تفکر ببینیم مثلا یعنی چی؟ یعنی اینکه خب اگر مثلا رژیم قصد چی رو داشت، قصد این رو داشت که بذاره کل سایت های ما رو کور بکنه، چشمون کور بشه و بعد توسط F35 بزنه سایت هامون رو، خب رادار گریز و اینا بزنن که بعد اف های مثلا 15 16 شون بیاد و با موشک های سنگر شکن نه تنها حمله بکنن به سایت های نظام، بلکه به سایت هسته‌ای و حتی چند تا پالایشگاه هم تو مسیر برگشتن عسلیو بزنن برن. کلا این برنامه‌شون بود به چند مرحله داشت، 3 مرحله. مرحله اول کار F35 بود، اون بایستی کل یعنی پدافند حالا یک قسمتمون رو تا تهران اومده بودم، یعنی می‌خواستن بیشتر یعنی جاهای دیگر رو خیلی جا رو بزنن پدافند رو. باعث مشخص هم هست تعداد زیادی هم جنگنده بلند کرده بودن، اینم مشهود و مشخص شده است برای بچه‌های امنیتی و نظارتی سپاه و میدونن کیا و کدوم آسمان ها و آیا واکنش ایران و رژیم جعلی باکو آیا در این اتفاق مداخله کرده بود نکرده بود. بحث شاهین شهر و اینا که خب اومدیم و خود حالا رسانه‌اش اومد بعد به 3 نقطه خوری افتاد گفت بابا اشتباه کردیم، یالا رفتن اصلا یه جایی که هیچ منبعی وجود نداره. قبلش هم از کابینت، آقای کابینت برای ما روایت آورده بود برای سردارگاه آنیمو، چقدر اینا احمقن که میرن از کابینت رو، حداقل کابینت نه منوش رو میذاشتید اونجا، از منوش حداقل فکت می آوردیم. کابینت دیگه چه یارو دهنکی از مثلا پهپاد کابینت، این آدم خرید. شما هم آدمای واقعا خری هستید شما صهیونیست‌ها. اگر بخوایم در همان صد مثلا بیایم ما هم پاسخ بدیم دیگه، یعنی تهدیدی که شده ایران اقدام به زدن تمام سایت‌های راداری و پدافندی و مرکز فرماندهی این نیروهای و این سایت‌ها رو باید زد. هدف اونا این بود که اینو بعد مرحله دوم می‌خواستن چه کنن؟ با موشک‌های سنگین سنگر شکن حتی به قسمت‌های هسته ما حمله بکنن. یعنی اگه ما بخوایم ببین ما داریم اقدام متقابل میکنیم و تنش رو بالا نمیبریم، اگر اینا از سطح اون پدافندهای که بعد روش لاک کرده بودن و اینا گرخیدن یعنی دیگه وقتی نتونستن کاری بکنن فقط دیگه اون موشک های نیمه بالستیکشون بیشتر خب دیگه نزدیک به 70-80 کیلومتری مرز دیگه اونجا ول کردم رفتم فقط اونا رو زدم و یعنی گفتن آقا وقتی که F35 لاک شد دیگه تارگت شد، وقتی اونو پدافند تارگت کرده و میخواد بزنه و یعنی کسی از ثانیه اینا سرعتشون زیاده دیگه میرسید رو آسمان رو کناره مرزی ما میرسید نوار مرز میزدیم و به جز اون موشکی که حالا کلک ارسال میشه و رادار اونو تشخیص میده، اون دیگه خارج از هر حیطه‌ای باشه دیگه اون رو میزنه که روی آسمان عراق ما میزدیم که اگر از آسمان
مثلا خود خوزستان نگاه میکردین میتونستی ببینی که کجاها دارن میزنن. اونی که فیلمش اومد اون آسمان تهران بوده و یکی دو جا هم آسمون مثلا این ور، بعضی جا هم که از مال اصفهان بود که مال کوادکوپتر بود اضافه شده و یکی دو جا هم مال خود رژیم بوده که غالب کرده بودن که این مال پدافند ایران، این ایران نبوده نه و اینو تایید نمی‌شدن و منم زیاد بهش اصلا نیومدم در موردش صحبت بکنم چون که دیگه با پدافند عمل کرده و آنچه که اگر تا الان اون بیشتر خود عمله برا من مهم بود. اونی که توانستن این تابوی بعد از 8 سال دفاع مقدس که بعد از اون هیچ کشور جرئت نداشت بره ایران دیگه، ایران در برابر 80 کشور ایستادگی کرد، جرئت نمی‌کردن و حتی خود آمریکا هی میگفتن گزینه روی میز، زیر میز، بغل تاقچه است، فلان جاست، رو بخاری، ایوا بخاری آتیش گرفت، بعضی ما کلا گزینه میسوخت و الان کلا نابود شد، نامری شده، اصلا بحث نه تنها گزینه‌ای وجود نداره، دیگه چیزی برای تحریم هم وجود نداره دیگه، همه چیز رو تحریم کردن و چیزی که خنثی باعث میشد داره میشه همینطور است. پایین اومدیم داریم خنثی میکنیم و میایم بالا، گفتیم یه خورده دندون رو جگر بذارید مردم، زرتی نرید این اصلاح طلب ها رو برای ما بیارید، بذارید حداقل شما از تحریم خلاص بشید، بعد این غربگراها رو بیارید بعد ارباب بکنید برای خودتون، هرچند که برای ما ارباب نمیتونن باشه کرده. و امروز ترسی که رو 4 ستون یانکی ها به غربی افتاده این که ایران اراده حتی زدن هسته‌ای رو هم داره، اگر یعنی خب این خودش یک ترس، یک واهمه است. وقتی ما میگیم که در سطح تهدید بازدارندگی داشته باشیم، اگر با هسته‌ای تهدید شده، هسته‌ای باعث تهدید بکنیم اینا رو، شما این که مثلا میگن اسرائیلی ها ساختن دارن خطرناکه چون هیچ حساب کتابی رو اینا نمیفهمن انجام میدن، حالا این که اینه حساب بکن ایرانی ها، اونا میگن ما برای موجودیتمون داریم میجنگیم، ایرانی ها که موجودیتشو نمیجنگن، ایرانی داره میزنه دیگه. وقتی که فتاح رو گذاشت وسط کله ما، به جا اون کلاهک فتاح کلاهکش رو هسته‌ای میبنده، تموم شد. این جسارت این رو داره که بزنه، ولی ما برای موجودیت یعنی میگه که مثلا عذر ما موجهه، یعنی ما که وقتی میبینیم داریم نابود میشیم، از نابود شدن خودمون و کشورمون داریم مثلا از نظر اونا اینطوره که خب از نظر غرب قابل قبول، وقتی حرف میزنه میگه این حق دفاع از خودش رو داره، این از دید خودش شده و از نظر خودشون کار خیلی ملی دارن انجام میدن. از نظر ما میگیم که این که از که اشغالگر حق دفاع از خود رو داشته که این دومی باشه، اینا دیگه اینجا ملاحظه نمیکنن. اما ایرانی‌ها که میگن آقا اینا که نه مشکل موجودیتی داره و نه فلان، خب این میگه استعداد و جرأت و توانایی این رو داره که بزنه فتاح بزنه که وسط کله ما، و اینا برای این سنگین در میاد. برای غرب ایرانی‌ها برای چی میزنن دیگه؟ اینا که نه، ایرانی‌ها میگه نه داداش ببین اینجا نمیشه، اینجا گنده محل خودمه داش، این بزرگ و گنده محل ماییم، کسی بخواد اینجا مگسکی باشه بیاد وز بکنه ما سری که میزنه دیگه، خونت نزدیم. ما ایرانی‌ها خب دیدید تابسا یک دست مگس کش، یک دست اسپریه، اصولا بیشتر مگس کش، من خودم با مگس کشم، انقدر مهارت دیگه تو مثلا نگاه نمی‌کنی، بعد یه لحظه میبینی زرت میزنی دارو تلف شد. کار ما اینه مگس های دور برامون رو میزنیم میتره کنیم، حالا یه مدت میشه افول میکنیم، یه مدت سر از خاک برمیداریم میایم بالا، میگیم آقا چی بود نفس کش، الان بگه، الان به من بگه. وقتی یک مگس کوچیک وز کنم میگه من بودم، ما مجبور میزنیم دیگه. خب ما ذاتاً مگس زنی، مگس ها رو میکشیم چون که مگس عامل میکروبه و این رژیم غده سرطانیه و باعث از مگس کش بزرگی استفاده کرد. سومین حالتش هم اینه که عزیزم که شما باشید مقاومت خاص دیگه طبق سطح تنشی که با هم دارن. لبنان با اسرائیل جنگ تمام عیاره، وقتی ما کورش میکنیم ضربات سهمگین با کلاهک های سنگین میزنیم، دست بچه های رضوان و حزب الله باز هست. با کاتوشا با قابلمه هم میتونه بزنه، با کاتوشا هم میتونه بزنه، با نصر وفادی و یک دو با نصر یک دو هم میتونه بزنه. و سومی و پایانی ترین قسمت هم دست مقاومت میفته و اونا دیگه هر موقع خواستن تموم میکنن و ایران میاد بیا ما عملیاتمون تموم شد. به این میگم به نظر من اون سیلی افسری، چک افسری که طرف مثلا
یا اون سیلی محکم که طرف نای بلند شدن برای جواب نداشت. دیدیم مسابقه چک میزنن به هم دیگه مسابقه، یا دیگه یکی مثلا عصبی میشه یکی میزنه، خب دیگه اون طرفی دیگه اون داره بیهوش میشه بعضا، باور انگار مثلا مش خورده. توی ما میرفتیم کیک بوکس و اینا رشته‌ام کار کردیم، مثلا میذاری طرف مثل جنازه میفته، یا خود مثلا ما ضربه میخوره به اینجا، خب خودت نمیفهمی یه جنازه دیدی هم که میخوری واقعا جنازه میشه، یعنی یه لحظه افت میکنه و مسابقات ببینید میفهمی که منظور من از بازدارندگی یعنی چی. یعنی اون سیلیه، مدل سیلی که میزنه یارو دو دور میپره. ایران باید یه همچین حرکتی بکنه تا برسه به اون بازدارندگی، و اگر خواست میخ تابوت آخری، میخ تابوت اینا رو هم بکوبه، بایستی بده چکش دست مقاومت که اون ببره به مرحله ناتوانندگی. بازدارندگی یه سطح بزرگی داره، حالا ما میگیم یه برو یه لول هم بالا، ناتوانندگی، ناتوانش بکنیم، بزنیم کل نوباتیم و زیرسا، یعنی هرچی اف و اف، سری اف ها رو باید نابود بکنیم، و این همش عامل این مرحله به مرحله است دیگه. یک و دو، یک وایسی تمام کما تو عملیات رسانه‌ای نیست که ملت وسط کارو رها میکنن و ما میمونیم و خودمون دفاتر و برنامه کانال، اینطورکی نیست. تو بحث نظام 0 تا 100 باید همه پاکار باشن، بزنن و این عملیات یکی از مدرن ترین و پخته ترین و شاید یعنی جهان منتظره، تحلیلگران همه حرفش ما منتظر یه همچین رویدادی هستیم، چون اونی که ایران از ایران شناختی که داریم انتظارات رو میبریم بالا. آقایون اگر بیا یک حمله رو دوباره عقب بکشی، یه خورده سطح از طوفان اکسای دو، میگم طوفان وعده صادق 2 از اون پایینتر و بالاتر از وعده صادق 1 انجام بدی، شکسته. انجام ندی بهتره. این رو فهم رو خوبه که نظامیان ما دارن، چون که جنگیدن و میدانن که سلاح در قدرت، با قدرت و صلابت و اقتدار بزنی دشمنت خار میشه و میره عقب. اما نه فقط بخوای تو هم مثل اسکاتیلی ها که نتونست، البته اونا اومده بودن که کاملا قدرتمند تماما میخواستن حمله بکنن، گفتیم سریال حملاتش رو هم از زبان خارجی هم تحلیل خودمون کنم. بله حالا گفتم که این سناریو پنجم که من خیلی دوست دارم این اتفاق بیفته، سناریوی هیبریدی هست، جنگ هیبریدی، اقدام عملیات هیبریدی که تمام 1 و 2 و 3 و 4 رو روش خلاصه بکن که بشه سناریو 5. با این تفاوت که جنگ روانی و عملیات هک سایبری رو هم بزنید کنجش که راحت فتاح ما بدون دردسر این رادارها رو بزنه. همون کار که تو وعده صادق 2 عملی کردیم و دیدی که آسمان کلیر شد برات. و راداری که از اینا زدیم ماکتش رو ساخته بودن، گذاشته بودن جا اصلی یک جا هست. اون رو دیدم که این اپوزیسیون احمق، چقدر اینا احمقن خدا. میگفتم ببین این جمهوری اسلامی که میگه میزنیم، ببین کجا رو زد. اگر اینا مثلا دقت داشت که میگن نقطه زنه، خب حداقل آسفالت رو میزدی. میگه اون دوربین مخفی که گرفته گذاشته بودن برای اون رادار رو گذاشته بودن بغل خیابونه، مستقیم حاج فتاح ما میره در اونو میزنه اونجا، یک جا میزنه 500 میلیون رادار رو اون کوبی میره. فیلمش موجوده. همون دوربین مدار بسته رو اینا به عنوان رادارشون 15 تو رسانه اینه دیگه. و باز ماها من برای دیدم اونجا خب یک چیزی میشه. من شاید به من میگفتیم شاید ترانسش رو میزد، ترانس میتونست باشه یا جعبه تقسیم، که مشخصا فتاح میخوره دیگه. سرعت، میزان شدت اون انفجار از سرعت بیشتر، شاید کلاهکش مثلا 500 یا 700 کیلو باشه، ولی تا مثلا 1 تونی تا اون حد تونست مثلا به خاطر سرعت بالاش. و شما حساب بکنید شما شوفر اون رو تو اون سرعت داره میکنه وسط اون رادارش هم مثلا 2 تا نیسان یه خاور بتونه، شاید از خاور کوچیک‌تر باشه، که توی فیلم 2018 یا 2019 که آمریکایی برای اولین بار میان این سامانه رو
رادار رو که میذارم پشت ماشین اینطورکی تختم هست، کوچکتر از خاور مثلا میزنم پشت هم باری خاور 4 ماکتش رو گذاشته بودم اونجا، ماکت بود. ایرانی از کجا میدونستن اصلش کجاست که رفت؟ بعضی میگن که خب جاسوس گفتم نه، جاسوس نمیتونه تا این حد، یعنی باعث جاسوس بشه خود فرمانده سایت، غیر از اینه. چون اینا که کسایی رو که میگیرن همشون مردم عادی ان، رفتن فقط جلو سایت یه عکس گرفتن. پس سناریوی پنجم آقایون میشه خلاصه ای از سناریو اول، دوم، سوم، چهارم که فوق العادهش گفتیم چهارم هست، تکمیل کنندش میشه 5 که براش حتما یک اقدام سایبری رو هم، که چون که این در نوع پدافند غیر عامل حساب میشه، این سایبری، اقدامات سایبری و دفاع سایبر، به خاطر همین تو سناریوهای جنگیمون نیاوردم. این رعایت میکنم من چارچوب رو. بعضی زرد سایبری رو میذارن کنار سناریوهاشو میچینم براتون میگم، چون واقعا بحث سایبر در حوزه پدافند غیر عاملمون است و من نظرم اینه که اصلا خودش باید یک سازمان باشه. اصلا رسانه و سایبر یک وزارت خونه نیاز داریم که من خودم ستادیش رو هم حتی خیلی سال پیش من نوشتم و تنظیم کردم، حتی سوال جواباش رو و ایراداش رو. بازم شاید یه خوردم با این به وجود آمدن هوش مصنوعی بیام تکمیل ترش بکنم. یک سازمان، نه سازمان وزارت بایستی الان باشه. شما چطور میتونی هوش مصنوعی رو براش سازمانی بکنی، جدا بکنی از دانش بنیان و خودش رو یک سازمان بکنی؟ اخیراً کار خوبی کردن، اما رسانه رو چرا دقت نمی‌کنی؟ با این وجود که باز صدا و سیما داره یک حرکت عجیبی داره در بحث تصویر میکنه که برنامه‌اش رو میخوام بسازم، جداگانه یک اتفاقات عجیب و غریبی رو ما خواهیم دید در آینده نزدیک ها، خیلی هم دور نه. شاید سومین استودیوی جهانی در تصاویر ویچروال باشیم، خیلی عجیب خواهد بود. و سریال حضرت موسی محصول یه همچین تکنولوژی خواهد بود که در جهان 2 تا استودیو داره که سومیش ایران میخواد. ایران این علم رو دارد، به کوری چشم شما براندازها، خود تحقیرها، خود کمبینها، خود ضعیف بینها، خود هیچی نبینها. شما واقعا هیچی هستید، با خوبم میبینید، درست میبینید، این آخری رو درست میبینید، تایید میکنید، تایید میکنید، میگن تاییده. شما خود هیچ بینهای صحیح، اینجا دیگه دروغ نمیگید، قربون شما. اما اینی که ما گفتیم شاید این سناریو اصلا یه چیز دیگه در اومد، اما اونی که ما طبق جنگ های امروزی که هست، چون که واقعا با وجود هوش مصنوعی دیگه نوع جنگ ها واقعا دیگه اصلا نمیتونیم بگیم که تا قبلش هیچ گونه حمله پهپادی به این گستردگی در طوفان وعده صادق اول انجام نشده بود، درسته؟ قبلتر وجود نداشت. و اولین و بزرگترین حمله تاریخی یعنی قبلش سابقه نداشت، در وعده صادق اول 200 تا پهپاد فرستادن برای یک هدف و چون که قبلا یه همچین سابقه رو داشتیم اومدیم در وعده صادق 2 دیگه به عنوان تاریخ ساز نبودیم، چون که ایران داره یک نوع جنگ مدرن رو با تلفیقی از اقدامات رو میاره. قبلش هیچ آکادمی اینا رو نیومدن که در موردش صحبت بکنن. اگر میومدن میگفتن با پهپادی قبلا اتفاق افتاده دیگه و تمرینش هم نکرده بودن اینا تمرین. و اگر ایران به صورت کاملا غافلگیرانه حمله میکرد ببین چه اتفاقی میافتاد که حذف کردیم پهپاد رو در وعده صادق 2 فقط بالستیک داریم، همه دنیا دیدن چه خبر شد. که شما ببینید یک موج قدرتمند 200 تایی هم پهپاد از پشت همین اتفاقی که بعد از عملیات وعده صادق 2 افتاد پشت بندش یک موج پهپادی شاهدم میومد. چی میشد اون موقع هیچ پدافندی هم تقریبا دیگه نمونده بود، اشباع شده بود، تماشا کور شده بودن. شما قابلمه هم میزدی اونجا کار میکرد. کاتیوشا دیگه شاه بود که داشت، قابلمه دارم میگن، قابلمه رو مینداختی از تو هواپیما میومد میخورد سر که کله استیون رو تلف میکرد. هیچ پدافند، هیچ آسمان، هیچ گنبدی، هیچ آهنی وجود نداشت دیگه، تموم شده بود. پایا حساب بکن یک دسته 500 تایی پهپادم پشت سرش با فاصله اونم نیم ساعت 1 ساعت بعد که خب فاجعه ای میشد.
مردمی که از تازه از پناهگاه اومده ایران، ببین میخواست اگر بخواد مثل اینا انجام میداد، روحیش مثل اینا میبود، عملیات وعده صادقه دو هزاران هزار جنازه رو دست اینا میذاشت. فقط کافی بود یه فاصله 2 ساعته بین پهپاد و دیگه هیچ سامانه دیگه نبونده بود اینا رو رصد بکنه. دیگه میخوان چیکار بکنن؟ تازه هم از اون 2-3 تا وسطش موشک پوشک میزدی، خب باز اون جمعیت رو دو دل میکردی و وقت بزنگاه یهو یک دست پهپاد میرسه، اونم شاهد تموم میکرد. یعنی یک اقدامی میشد که فردایی وجود نداشت برای این جنایتکار. اما باز ایران وقتی میگن که ایرانی‌ها خیلی اخلاق دارن، تو شورای امنیت تشکر میکنن، کاپ اخلاق میدن، این مهم نیست. من دوست ندارم کاپ اخلاق بگیرم، این خودش یه خود توهین هم است. یعنی میزنیم ما پدرتو در میاریم، تو باز اخلاق نشون میده، آفرین بیا کاپ هم بهت میدیم. اینطور یکی هم نیست. قربون شما. و این برنامه خیلی طولانی شد، امیدوارم که بتونیم این رو جمع جورش بکنیم. شاید هم 2 قسمتش بکنم، جا داره حتی 3 قسمت هم بشه. 2 قسمت میکنیم اینو، عملیات و تحلیل عملیات وعده صادق 3 و کم و کیفش در 2 قسمت. یک قسمت میذاریم برام کارشناس و سناریوی اول و دوم و سوم نوع حمله و سناریوهای مدل و کیفیت حمله رو قسمت دوم میذاریم که دیگه حداقل حقش رو ادا بکنیم، دیگه نشه که واقعا هدر و حیف میل بشه و وقت نرسه دست مخاطب. قربون شما. با در پایان با دعای حضرت حجت شما رو به خدای حجت حضرت حجت میسپریم و یا علی تا یه برنامه دیگر. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه لأرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا